به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و قسمت 5 از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما شروع می‌کنم. تا انتهای ویدئو با من باشید. تنظیم شدن روی ابعاد بالاتر، غده پینئال به منزله مبدل. عیسی مسیح در انجیل می‌فرماید اگر چشم تو سالم باشد تمام وجودت روشن است. به نظرم او داشته در مورد غده پینئال سخن می‌گفته است، چون این غده پینئال است که با ما این امکان را می‌دهد طیف وسیع‌تری از واقعیت را تجربه کنیم. بسیاری از شاگردان ما شهادت می‌دهند که وقتی غده پینئال فعال می‌شود و آنها به طور کامل به میدان یکپارچه وصل می‌شوند، تمام بدنشان مملو از انرژی و نور می‌شود. انرژی میدان کیهانی از ورای حواس و از بالای سر وارد بدن شده و تمام بدن را طی می‌کند. وقتی چنین شد، فرد نوعی بارگیری اطلاعات را تجربه می‌کند که فراتر از حافظه و امور شناخته شده و قابل پیشبینی زندگی روزمره اش است و همه چیز از تغییرات شیمیایی ملاتونین در غده پینئال شروع می شود. پس از تحقیقات فراوان راجع به غده پینئال می توانم درکم از غده پینئال را در این تعریف خلاصه کنم. پینئال نوعی ابررسانای بلوری است که اطلاعات را از طریق تبدیل سیگنال‌های ارتعاشی انرژیایی، یعنی فرکانس‌های فراتر از حواس یا همان میدان کوانتومی، ارسال و دریافت کرده و آن را به شکل تصاویر معنادار به بافت‌های زیستی، مغز و ذهن وارد می‌کند. درست همانطور که آنتن کانال‌های مختلف را روی صفحه تلویزیون ظاهر می‌کند. وقتی غده پینئال، یعنی همان آنتن کوچکی که در مغز ما قرار دارد، فعال باشد، هرچه فرکانس بالاتری دریافت کند، انرژی بیشتری را صرف تغییر و تبدیل ساختار شیمیایی ملاتونین خواهد کرد. در نتیجه این تغییر ساختار تجربه شما تفاوت زیادی با تجربه‌ای خواهد داشت که ملاتونین معمولی برایتان ایجاد می کند. شاید بهتر باشد اینطور بگویم که تصویر شفافتر و واضحتری برایتان ایجاد می شود. اینطور به قضیه نگاه کنید. هرچه فرکانس بالاتر باشد، تجربه شما بیشتر از تصاویر تلویزیونی دهه 1960 فاصله گرفته و به تجربه سینمای سه‌بعدی نزدیک خواهد شد. ملاتونین یعنی انتقال دهنده عصبی رویا به انتقال دهنده قدرتمندتری تبدیل می شود که می تواند رؤیاهای شما را واقعی تر کند. در این فرایند غده پینئال تنها نیست و همدست دیگری به نام غده هیپوفیز دارد. غده هیپوفیز شبیه گلابی است و در پشت تیغه فوقانی بینی و درست در وسط مغز قرار دارد. بخش جلویی یا قدامی آن مسئول تولید بیشتر مواد شیمیایی است که بر غده‌ها و هورمون‌های مرتبط با سایر مراکز انرژی اثر می‌گذارند. وقتی غده پینئال فعال شد و متابولیت‌های ارتقا یافته‌اش را آزاد کرد، بخش عقبی غده هیپوفیز بیدار می‌شود و 2 ماده شیمیایی مهم تولید می‌کند: اکسیتوسین و وازوپرسین. ماده اول یعنی اکسیتوسین احساسات متعالی ایجاد می کند. احساساتی که سبب می شوند قلب از عشق و شادی لبریز شود. ماده مسئول پیوند احساسی با هورمون ارتباط دهنده نیز می گویند. وقتی سطح اکسیتوسین از حد نرمال بالاتر باشد، بیشتر افراد احساساتی مانند عشق، بخشندگی، مهربانی، شادی، کمال و همدردی را تجربه می کنند.
و مطمئنم که کسی پیدا نمی شود که این حالات درونی را با چیزی در بیرون معاوضه کند. این حالتها مقدمه عشق بی قید و شرط هستند. تحقیقات نشان می دهد که وقتی مقدار اکسیتوسین از سطح خاصی بالاتر برود، کینه‌اندوزی برای فرد دشوار می شود. در تحقیقی که دانشمندان دانشگاه زوریخ طراحی کرده بودند، 49 نفر 12 بار پشت سر هم در بازی به نام اعتماد شرکت کردند. در این بازی یک سرمایه گذار مقداری پول دارد و باید تصمیم بگیرد که آیا می‌خواهد آن را نگه دارد یا بخشی از آن را با بازیکن دیگری که معتمد نام دارد شریک شود. هر مقدار که سرمایه گذاری کند به طور خودکار 3 برابر می شود. سپس معتمد باید تصمیم بگیرد تمام پول را برای خود نگه دارد و چیزی برای سرمایه گذار باقی نگذارد یا اینکه پول 3 برابر شده را با سرمایه گذار شریک شود. چون واضح است که سرمایه گذار هم می خواهد سود کند. این تصمیم می تواند به خیانت منجر شود. تصمیم خودخواهانه گرچه برای معتمد برد محسوب می شود، اما به ضرر سرمایه گذار است. اما اگر اکسیتوسین را وارد معادله کنیم چه؟ در این تحقیق محققین قبل از بازی به برخی از بازیکنان اکسیتوسین و به برخی دیگر داروی نمای استنشاقی دادند. سپس وقتی سرمایه گذاران می‌خواستند راجع به مبلغ سرمایه گذاری و یا اعتماد و عدم اعتماد تصمیم گیری کنند، از مغزشان اسکن fMRI تصویرسازی تشدید مغناطیسی کارکردی گرفتند. پس از 6 دور اول بازی به سرمایه گذاران بازخورد داده شد و به آنها گفته شد که حدود نیمی از اوقات به آنها خیانت شده است. شرکت کنندگانی که دارونما را دریافت کرده بودند در این مرحله احساس خشم می کردند چون مورد خیانت واقع شده بودند. به همین دلیل در 6 دور بعدی کمتر سرمایه گذاری می کردند. اما شرکت کنندگانی که اکسیتوسین دریافت کرده بودند علی‌رغم اینکه به آنها خیانت شده بود همان مبلغ 6 دور اول را سرمایه گذاری می کردند. اسکن‌های fMRI نشان داد که آمیگدال مسئول ترس، دلهره، استرس و پرخاش است و جسم مخطط خلفی که رفتارهای آینده را بر اساس بازخورد مثبت جهت می‌دهد تحت تأثیر قرار گرفته بود. در آمیگدال شرکت کنندگانی که اکسیتوسین دریافت کرده بودند فعالیت کمتری به چشم می‌خورد و به همین دلیل در آنها خشم و ترس خیانت دوباره و ترس از ضرر مالی کمتر بود. همچنین در جسم مخطط خلفی آنها فعالیت کمتری به چشم می‌خورد، یعنی دیگر برای تصمیم گیری‌های آینده نیازی به نتایج مثبت نداشتند. همانطور که این تحقیق نشان می‌دهد وقتی غده هیپوفیز خلفی مواد شیمیایی خود را آزاد می‌کند و سطح اکسیتوسین بالا می‌رود، مرکز بقای مغز که در آمیگدال قرار دارد غیر فعال می‌شوند. یعنی مدارهای ترس، اندوه، درد، دلهره، پرخاش و خشم کمتر فعالیت می‌کنند. سپس تنها احساسی که فرد حس می‌کند عشق به زندگی است. ما سطح اکسیتوسین شرکت کنندگان کارگاه ها را قبل و بعد از کارگاه اندازه‌گیری کرده ایم. در پایان برخی از آنها سطح اکسیتوسین خود را به طور چشمگیری بالا برده بودند. وقتی با این افراد مصاحبه می کردیم بسیاری از آنها می گفتند من با تمام وجود عاشق زندگیم و افراد دخیل در زندگیم هستم. دلم نمیخواهد این احساس از بین برود. این احساس را تا ابد به یاد خواهم داشت. این هستی واقعی من است. ماده شیمیایی دیگری که غده هیپوفیز در صورت فعال شدن غده پینئال تولید می کند، وازوپرسین یا هورمون آنتی دیورتیک است. با افزایش سطح وازوپرسین بدن مایعات خود را حفظ کرده و سطح آب بدن بیشتر می شود.
این امر حائز اهمیت است، زیرا اگر بخواهید فرکانس بالاتری را پردازش کنید باید بدنتان آب بیشتری داشته باشد تا بتواند این فرکانس بالا را به عنوان رسانا بهتر در بدن جابجا کند و این فرکانس را برای سلول‌های خود ترجمه کند. وقتی وازوپرسین و افزایش می‌یابد غده تیروئید را پایدارتر می‌کند که آن نیز بر تیموس و قلب اثر می‌گذارد. قلب به نوبه خود بر غدد فوق کلیه اثر می‌گذارد. این غدد هم پانکراس را تحت تأثیر قرار می‌دهند. پانکراس نیز آبشاری از اثرات مثبت را به سمت پایین و اندام‌های تحتانی به راه می‌اندازد. وقتی خود را روی فرکانس‌های بالا تنظیم می‌کنیم به نوع متفاوتی از نور دسترسی پیدا می‌کنیم. فرکانسی بالاتر از نور مرئی و ناگهان هوش بالاتری در درون خود فعال می‌کنیم. اکنون چون غده پینئال فعال شده می‌توان فرکانس‌های بالاتر را دریافت کرده و در نتیجه وضعیت شیمیایی خود را تغییر دهیم. هرچه فرکانس بالاتری دریافت کنیم وضعیت شیمیایی ما تغییر بیشتری پیدا می کند. بنابراین تجربه‌های پر انرژی تر، بصری تر و توهم‌زاتری خواهیم داشت. بلورهای غده پینئال که همچون آنتنی کیهانی عمل می کند درگاهی است به سمت این قلمروهای ارتعاشی بالاتر نور و اطلاعات. این گونه است که تجربه‌های درونی ما از تجربه‌های بیرونی واقعی تر می شوند. متابولیت‌های شیمیایی غده پینئال بر روی همان جایگاه‌های گیرنده‌ای قرار می‌گیرند که ملاتونین و سروتونین در آن قرار دارند، اما پیام شیمیایی آنها متفاوت است و از قلمرویی در ورای واقعیت مادی و حسی ما می‌آید. در نتیجه مغز آماده می شود که تجربه عرفانی داشته باشد، در را بر روی ابعاد دیگر بگشاید و فرد را از واقعیت مکان زمان به واقعیت زمان مکان ببرد. از آنجا که تمام فرکانس ها حامل پیام هستند و این پیام تغییر در وضعیت شیمیایی است، پس وقتی غده پینئال فعال شد و شما این فرکانس ها، انرژی ها و سطوح بالای آگاهی را تجربه کردید، این فرکانس ها بیشتر به منزله الگوهای هندسی پیچیده و در حال تغییری ظاهر می شوند که معمولا فقط چشم ذهن آنها را درک می کند که بصیر خوب است، زیرا از جنس اطلاعات است. وقتی تجربه های عرفانی را مشاهده می کنید، از آنجایی که سیستم عصبی شما بسیار منسجم است، می تواند خود را بر روی پیام های فوق منسجم تنظیم کند. در تاریکی و خلأ غده پینئال به گردابی تبدیل می شود که همه این الگوهای سازمان یافته و بسته های اطلاعات را به درون خود می کشد و هنگامی که توجه خود را به آنها معطوف می کنید، درست مانند زیبابین مدام تغییر می یابند و تکامل پیدا می کنند. دقیقاً همانطور که تلویزیون فرکانس ها را می گیرد و به تصویر تبدیل می کند، غده پینئال نیز فرکانس های بالاتر را به مواد شیمیایی و سپس به تصاویر شفاف و فوق واقعی تبدیل می کند. در شکل 13 بخش رنگی کتاب برخی از این الگوهای هندسی را مشاهده می کنید که به آنها هندسه الهی یا مقدس میگویند. این الگوها هزاران سال است که وجود دارند. در فصل 8 اشاره کردم که این الگوها شبیه ماندالاهای باستانی هستند. این الگوها انرژی و اطلاعات در قالب فرکانس هستند و اگر بتوانید خود را تسلیم آنها کنید، مغزتان از طریق غده پینئال این اشکال، پیام‌ها و اطلاعات را به تصاویر بسیار شفاف و تجربه‌های بسیار واضح تبدیل می‌کند. وقتی یکی از این الگوها را مشاهده کردید، بهترین کار این است که تسلیم آن شوید و تلاش نکنید رخدادی ایجاد کنید.
معمولاً این الگوها و اشکال به صورت دوبعدی و ایستا ظاهر نمی شوند، بلکه زنده اند، عمق دارند و الگوهای ریاضی و فراکتالی بسیار منسجمی دارند که هرگز تمام نمی شوند و بی نهایت پیچیده اند. می توان به این الگوها از منظر سایماتیک هم نگریست. سایماتیک از معادل یونانی یعنی موج مشتق شده است و پدیده است که مبتنی بر ارتعاش یا فرکانس باشد. برای درک این الگوها تصور کنید در پوش یک بلندگوی قدیمی را بردارید و آن را پر از مایع کنید و سپس نوری به آن تابانده و از آن موسیقی کلاسیک پخش کنید. فرکانس و ارتعاش موسیقی امواج ایستاده منسجمی ایجاد می کند. این امواج با هم تداخل پیدا کرده و در نهایت نوعی حالت الگو در الگو ایجاد می کنند. مشاهده خواهید کرد که این ترکیبات هندسی درست مانند زیبابین به مرور بسیار سازمان یافته می شوند. تفاوت تصاویر زیبابین و سایماتیک ها این است که تصاویر زیبابین دو بعدی هستند، اما الگوهای هندسی مانند سایماتیک ها زنده و سه بعدی و حتی چند بعدی به نظر می رسند. به غیر از آب، اثرات ارتعاشی سایماتیک ها را می توان در شن و هوا نیز مشاهده کرد. به عبارت دیگر این مواد میانجی ارتعاش و فرکانس را گرفته و به صورت اشکال هندسی منسجم در می آورند. می توانید در این رابطه ویدئوهای زیادی را در اینترنت جستجو و پیدا کنید. وقتی غده پینئال اطلاعات را دریافت می کند، در حقیقت همین امواج را از محیط اطراف شما جذب می کند. این امواج ایستاده بسیار سازمان یافته که در ورای طیف نور مرئی وجود دارند، همواره به صورت بسته‌های اطلاعاتی درآمده و توسط غده پینئال به تصویر تبدیل می شوند. آنها الگوهای اطلاعاتی هستند که به شیوه‌های بسیار منسجم با هم تلاقی می کنند و زمانی که توجه خود را به آنها معطوف می کنید تغییر می کنند و تکامل می یابند و پیچیده تر، زیباتر، الهی تر می شوند. همه آنها اطلاعات هستند و غده پینئال درست مانند یک مبدل این اطلاعات را می گیرد و آن را به صورت تصویر به شما تحویل می دهد. این یکی از دلایلی بود که من تصمیم گرفتم از زیبابین در رویدادهای پیشرفته استفاده کنم تا مغز شرکت کنندگان را آموزش دهم که وقتی چنین تصاویر پیچیده‌ای را دید تسلیم شود و راحت‌تر بتواند این نوع اطلاعات را شناسایی و دریافت کند. علاوه بر این، چون زیبابین سبب می شود مغز وارد امواج آلفا و تتا شود و فرد تلقین پذیرتر شود، خیره شدن به آن در حالت امواج مغزی آلفا باعث می شود ذهن ناخودآگاه فرد برای تجربه عرفانی آماده شود. لطفاً وقتی غده پینئال تصاویر را دریافت کرد، کمربندتان را ببندید، چون قرار است اتفاقات هیجان انگیزتری بیفتد. ممکن است از بدن خود خارج شده و از یک تونل نور رد شوید و با تمام بدنتان مملو از نور شود. حتی ممکن است حس کنید به تمام دنیا تبدیل شده اید و وقتی به بدن خود نگاه می کنید به این فکر کنید که آیا به این بدن باز خواهید گشت یا خیر. وقتی این تجربه های عمیق و ناشناخته را مشاهده کردید، دو انتخاب در پیش رو دارید. هم می توانید از ترس به خودتان بپیچید چون با امر ناشناخته روبرو شده اید و هم می توانید تسلیم آن شوید و اطمینان کنید چون امر ناشناخته است. هرچه بیشتر تسلیم شوید و اطمینان کنید، تجربهتان عمیق‌تر و ژرف‌تر خواهد بود، زیرا این تجربه آنقدر ژرف است که دلتان نمی‌خواهد به حالت بیداری بازگردید و مغزتان را به امواج آلفا، به امواج بتا برسانید، بلکه وقت آن است که تسلیم شوید، آرام گیرید و بیشتر در این حالت متعالی بیداری
وارد شوید. در این لحظه خواب نیستید، بیدار نیستید، رؤیا نمی بینید، بلکه از این واقعیت فراتر رفته اید. اگر وضعیت شیمیایی مغزتان مناسب باشد، بدنتان تمام و کمال آرام خواهد شد. هدف ما از این آموزش ها این است، اینکه سطوح بالاتری از کمال، یگانگی، عشق و آگاهی را تجربه کنید. اما فقط همین نیست. و این هم از پایان قسمت 5 از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن. چقدر جالب بود و هرچی که جلوتر میریم جذابیت این کتاب خیلی بیشتر میشه و به نظر من خیلی بیشتر تمایل پیدا میکنیم که با واقعیت‌های دنیای ماورای طبیعی روبرو و آشنا بشیم. عزیزای دلم، این قسمت رو به پایان میرسونم. اگر نظری، پیشنهادی داشتید حتما برای من بنویسید. خیلی دوستتون دارم و تا قسمت بعد، یا حق، خدا نگهدار.